برای همه مراسمات هم پیش خودم میای. این جلدم کفتری جلد تو غم به خدا. عروسی کیه؟ داداشم تاش کوچیکم حسینه بود چه شنگیه همون. خب همون میکاپه که تو واتساپ برام فرستادی برات بزنم دیگه. هر چی سلیقه خودته چون خودتو خیلی قبول دارم. باشه بریم شروع کنیم. راسته میگن 12 ساله بچه اولتون رو ندیدین؟ تو هایلایت های پیجش گذاشته. این چه سوالیه؟ فدات همین رفتارات همین آقایی دیدی که من جلد تو هم فدات شم. دیدی؟ خنده هاتون تمرینیه یا واقعی؟ من اتفاقا بچه زیاد بخندی نیستم ولی وقتی میخندم ول نمی‌کنم. این دوست آشنا چی میگن در موردت؟ نظرشون که خب زیاد برام مهم نیست ولی خب خیلی هیت میگرفتم از اولش هم. وای چه کاریه چجوری رود میشه. ما یادت چه کوچولو بودی شروع کردی این کارو؟ واقعا درس تو ول کردی اومدی این کارو؟ آره من درسم که خیلی خوب بود ولی آرایشگری خب خیلی دوست داشتم. الان پشیمون نیستی اصلا؟ اصلا. چون هر سال محرم سفرها میرفتی آپدیت. هر وقت تو همیشه آخه من میگفتی محرم سفر سرم خلوته. دوره میکنیم با هم. بیا خونمون میام خونتون. من به زنگ به قرآن اومدم آپدیت. بریم برای یه سایه خیلی جذاب و هیجان انگیز. چند سال ما هم دوستین؟ از سال 87 دیگه. خب آرایش تموم شد. اوی به به عالی شدم. وای مرسی مبارک باشه. عالیه خیلی دوستش داشتم. مبارک باشه. خیلی دوستش داشتم. مرسی واقعا دست در نکنه. فدات مثل شم. همیشه عالی. قربونت برم. داد شد.